هلو گایز، خیلی خوش اومدید دوستان. علی اساسد هستم. تو این ویدیو براتون یه اسمبل خفن آوردم. اسمبل سیستم گیمینگ با بودجه 40 میلیون تومان. قطعات رو حالا جلوتر براتون معرفی میکنم، آنباکس میکنم، میریم بعدش برای اسمبلشون. حتما تا آخر ویدیو ببینید. آقا همین اول ویدیو خواهشاً چنل یوتیوبمو سابسکرایب کنید. بعد یه کاری کنید که سابسکرایب شما رو حساب کنم. موقعی که دکمه سابسکرایب میزنید یه دونه به سابسکرایبر من اضافه شه، چون که خیلی کم مونده به 1000 تا برسیم و یه سورپرایز برای 1000 تا شدنم دارم و اینکه نمیدونم یه کاری کنید حتما سابسکرایبتون رو حساب کنید یوتیوب. حالا بعضیا میگن کامنت انگلیسی بذارید حساب میکنه سابسکرایبتون. خیلی ممنون میشم. لایک و کامنت یادتون نره. نظراتتون درباره این سیستم در کار من حتما تو کامنت بهم بگید. مرسی. بچه‌ها قطعات یکی یکی براتون معرفی کنم. یه بسته کوک اینجا. این سیستم برای یکی از دوستان بود، به من گفتش که صرفا زحمت اسمبل کردنش افتاد گردن من و من زیاد توی خریدش دخالتی نداشتم. حالا بگذاریم اینو اول گفته باشم. از سی پی یو شروع کنیم. همین بسته کوکی که اینجاست 10400 خیلی کوچولو موچولو. آیفون 10400 612 ترد نسل 10. عرضم به حضورتون که خب صرفا مادربردش هم بهتون بگم، مادربرد نسل 10 مون Z490 گیمینگ پلاس تاف ایسوس. قیمتش اولش 6 میلیون تومانه. مادربرد خیلی خوبیه، واقعا مادربرد خوبیه، ولی یکی از بدیهاش اینه که قیمتش از سی پی یو مون بالاتره. یکی از بدیهاش قیمت بالاشه واقعا، ولی مادربرد خوبیه. تاف یا همون The Ultimate Force یه سری میان رده از محصولات ایسوس. خب دیگه چی؟ بذارید کولر سی پی یو هم بهتون معرفی کنم. گاماکس جی تی A-RGB. عرضم به حضورتون که خیلی کولر خوبیه. در حد میتونم بگم هایپر 212 کولرماستر هست. قیمتش هم تقریبا 2 میلیون تومانه. واقعا کولر خوبیه. حتی به نظر من برای i7 10700 هم جوابه. واقعا اون کولر رو میتونید برای i7 10700 هم ببرید. هاردامون رو بگم، دو تا هارد یه ترای وسترن بلو داریم، یه 240 گیگ گیرین داریم، وسترن گیرین داریم. رمامون هم که تیم گروپه دیگه. تیم گروپ دو تا 8 گیگ با فرکانس 3000 RGB هم دارن و رمای خوشگلی هم. خب پاورمون هم که 650 گود فول ماژولاره. یه ذره قیمتش بالاست ولی دیگه تهیشه دیگه. خیلی پاور خوبیه. جعبه کیسمون هم که Z5 گیرینه، Z5 سورنا. تا حالا خودم Z5 سورنا اسمبل نکردم. آجی 4 تا پن RGB داره. نمیدونم اونم RGB قشنگ این وسط دیگه. امروز یه اسمبل RGB خفن داریم. امیدوارم سریع تموم شه. اینم که آخریش 1660 سوپر گیمینگز MSI. تا حالا چنل بگم آنباکسشو نداشتیم. جزء محصولات جدیده که میخوام آنباکس اسمبلشو بذارم. خودم هم شیک زدم که بازش کنیم ببینیم چی داره برامون. و بچه‌ها بعد اینکه آنباکس و اسمبل این سیستم تموم شد حتما تست گیم هم چند تا تست گیم هم براتون میذارم.
خب بچه‌ها اسمبل سیستم تموم شده. البته بجز کیبل منیجمنتش می‌خواستم تست بگیرم، بعد بریم سراغ کیبل منیجمنت و ان شاءالله تصویر نهایی و بعدش هم تست گیم. روشنش کنیم دیگه. جونم تصویر. الو تحفه گیمینگ. جونم امریکن ملیتریز. خیلی عالی خیلی عالی. بچه‌ها یه توضیح درباره من RGB سیستم بهتون بدم. عرضم بزرگ که مادربردش یه دونه هدر A-RGB داشت، سر همین من نتونستم ناکنید. یه دونه الان خود کیس فن هاب داره که هم یه دونه فن و سه تا فن، یه دونه فن عقب و سه تا فن جلو به اون فن هاب وصله. خب اون فن هاب رو بعد با مادربرد سینک می‌کردم، یعنی از اون فن هاب یه دونه ستایی بعد وصل می‌کردم به هدر A-RGB مادربرد. از طرفی خود این کولر CPU میبینید که اینجا آرم دیپ کولر RGB داره، یه دونه این یه دونه هم خود فنش، این دوتا جفتشون RGB داشتن. البته این دوتا یکی میشدن ولی اینا هم باز به هر حال یه دونه هدر A-RGB میخواستن برای مادربرد، ولی مادربرد من نداشت. دو تا هدر RGB داشت، یه دونه هدر A-RGB. عرضم بزرگتون که هدر A-RGB 3 تاییه ولی RGB 4 تاییه. حالا بگذاریم. اینطوری شد که تصمیم گرفتم فن CPU رو همونطوری که میبینید، ها نمیدونم رم ها رو میبینید، فن CPU با کارت گرافیک و رم و RGB خود مادربرد سینک شد، ولی فن های کیس با اون فن ها و البته کنترل خیلی کوچیک داشت با اون سینک شد که با کنترل میتونی رنگ فن های کیس رو تغییر بدی و بقیه چیزا با مادربرد سینک شده که از خود داخل نرم افزار Asus از خود ویندوز قابل تعویض رنگ‌های RGBش. خب این هم توضیح RGBش که یه ذره مشکل بود. اگه مثلا تبدیل 2:1 A-RGB داشتم میتونستم این مشکل رو حل کنم، ولی خب نداشتم.
و خود کیس هم همچین اصلا تبدیلی نداشته بود برای اینجور مواقع که شما بخوای مثلا یه 2 تا RGB مختلف رو یکی بکنی. حالا بگذاریم دیگه، چیزی که شده و آخرسر هم شده این. ولی به نظرم باز خیلی خوشگل شده، مخصوصا RGB های این کولر سی پیوش خیلی قشنگ و رماش هم که گرافیک هم که اصلا نگم دیگه گرافیکش خیلی خوشگل. اینا از کیسمون. بچه‌ها بعد از خدافظی من حتما تست گیم ها رو ببینید. من برم سراغ کیبل منیجمنتش دیگه. اون پشتش یه ذره کثیف کاری شده، کابلاب زیاد داره و کیس Z5 استورنا زیاد فضای کیبل منیجمنت نداره مثل بقیه کیس های گیرین. ولی خب برید حتما ادامه ویدیو رو ببینید، تست گیم ها رو. تا ویدیو بعدی، خدافظ.